انجیر درشت مجلسی، شلیل درشت مجلسی، شلیل سیب گلابه، آلو قرمزه، خیار سبز مرتعیه، لوبیای سبز گوجه فرنگی، خیار سبز مرتعی، مرتبطی با رژیم قلمکیه، آلو درشت مجلسی، آلو شلیل درشت مجلسی، شلیله، انجیر درشت مجلسی، انجیر و آلو قرمزه، خیار سبز مرتعیه، سیب گلاب، گوجه فرنگی، کارسالدیه. گوجه فرنگی، گوجه فرنگی، خیار سبز مرتعیه، سیب گلاب، شلیل درشت مجلسی، شلیله، آلو قرمزه،